سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. اسم من شیواست، یه دختر 46 ساله که میخوام از زندگی سالها قبلم براتون تعریف کنم. سالها قبل که من خیلی بچه بودم تو محله زندگی میکردیم که یه همسایه داشتیم که خانواده خیلی خوب و مهربونی بودن. یه دختر همسن و سال منم داشتن که خیلی با هم صمیمی بودیم. اسم دوست من مونا بود، یه دختر خیلی خوشگل و با نمک و سرزبون دار که چون منم خواهر نداشتم مونا رو مثل یه خواهر دوست داشتم. پدر و مادر من وقتی که بچه دار شده بودن خیلی جوان بودن که منو به دنیا آورده بودن، ولی پدر و مادر مونا چون دیر ازدواج کرده بودن و دیر بچه دار شده بودن سنشون از سن پدر و مادر من بالاتر بود. اون زمان ما با هم خیلی صمیمی بودیم، مسافرت‌های زیادی با هم میرفتیم و حسابی به همون خوش میگذشت. مونا 2 خواهر داشت که از خودش کوچیک‌تر بودن. منم 2 برادر داشتم که از هر دوشون از من کوچیک‌تر بودن. خلاصه ما روز و روزگار رو به خوبی تو اون محله میگذروندیم. به غیر از پدر و مادر مونا چند تا همسایه دیگه هم داشتیم که باهاشون رفت و آمد میکردیم، ولی خانواده مونا اینا خیلی متفاوت تر از بقیه همسایه هامون بودن. من و مونا از همون سال اول که مدرسه رو شروع کردیم با هم بودیم تا 3 راهنمایی. بعد از اون ما خونمون رو فروختیم و از اون محله رفتیم. وقتی که از اون محله رفتیم شب اول انقدر من برا مونا دلتنگی کردم و گریه کردم که مامانم منو برداشت و دوباره رفتیم خونه مونا اینا که همدیگر رو ببینیم. من و مادرم مخالف بودیم که از اون محل بریم، ولی پدرم میگفت خونمون کوچیکه و باید از اینجا بریم. ما با اینکه از اون محله رفته بودیم ولی دوستی و رفاقتمون همونطور پاورجا مونده بود، ولی چون دیگه با هم همسایه نبودیم و از هم دور شده بودیم رفت و آمدمون خیلی کمتر شده بود. مسافرت ها و تفریحاتمون سر جاش بود، ولی به جای اینکه دائم بریم خونه هم دیگر رو ببینیم فقط تلفنی با هم حرف می زدیم. همینطور ماها و سالها گذشت. اون زمان من دیگه دیپلممو گرفتم و قرار شد مونا با هم به کلاس زبان بریم. یه مؤسسه بود که بین خونه هر دومون بود که با هم قرار گذاشتیم یه روز در میون ثبت نام کنیم و به بهونه کلاس زبانم که شده همدیگر رو ببینیم. ما 2 ترم رو ثبت نام کردیم و میرفتیم که یه روز مونا گفت من دیروز با خواهرم که تازه ازدواج کرده و میخواسته طلا بخره رفتیم طلا فروشی. یه آقای تو مغازه طلا فروش بود که وقتی که ما طلاهامونو خریدیم گفت منم یه مغازه دارم چند تا مغازه پایین تره که طلاهای قشنگی میارم. اگه دوست داشته باشید خوشحال میشم که مغازه منم بیاین و ببینین. من و خالم هم تشکر کردیم و گفتیم باشه آقا، ایشالله خدمتتون میرسیم. اون روز ما خریدامونو کرده بودیم و دیگه تو مغازه اون آقا نرفتیم، ولی مامانم که میخواست برای کادوی خاله بره و کادو بخره قرار شد بریم از اون طلا فروشی بخریم. اون روز مونا تا همین حد برام تعریف کرد و بعدم از هم جدا شدیم. بعد از اون دیگه هر موقع که مونا منو میدید از اون آقا برام میگفت که رفته بودن مغازه‌شو با هم دوست شده بودن و شماره‌شون رو رد و بدل کرده بودن، یه جورایی با هم ارتباط برقرار کرده بودن. اون زمان که مونا اینا حرفا رو برام تعریف میکردن درست افتاده بود تو اتفاق بدی که برای ما افتاده بود. من یه مادر بزرگ داشتم که سالها بود که با ما زندگی میکرد و من خیلی دوستش داشتم. همون موقع و تو اون روزا مادر بزرگم فوت شد و من یه حالت افسردگی پیدا کرده بودم که دیگه حتی کلاس زبانم هم نمیرفتم.
مونا از اون طرف سرگرم اون آقا پسر و نامزدی شد و دیگه روابطمون کم شده بود. اینطور که بعدها من متوجه شدم مونا با خالش رفته بودن طلا فروشی که با اون آقا آشنا شده بودن. دفعه بعدم رفته بودن به طلا فروشی اون آقا که دیگه کلی با هم صحبت کرده بودن و تلفن رد و بدل کرده بودن و یه آشنایی اولیه صورت گرفته بود. از بس مونا از اون آقا تعریف میکرد منم یه جورایی شیفته شده بودم که اونو ببینم. اون پسر کامران اسمش نام داشت. کامران به مونا گفته بود که پدرش فوت شده و مادرش هم خارج از کشور زندگی میکنه. فقط گفته بود که یه برادر داره و یه خواهر که خواهرش هم خارج از کشوره و فقط یه برادر داره که اینجا پیش خودشه. منم بعدم گفته بود که خیلی دلم میخواست که منم برم پیش اونا، ولی دلم میخواست اول ازدواج کنم تو ایران و بعد دست خانومم رو بگیرم و با هم بریم اونجا. من اینطور متوجه شده بودم که اون آقا هم خونه و هم ماشین داشته و با برادرش توی مغازه طلا فروشی کار میکردن. دیگه اون زمان منم یکم حال و روزم بهتر شده بود که کم کم در جریان قرار گرفتم و گهگاهی با مونا صحبت میکردم. وقتی که رفتم پیشش برام تعریف کرد که کامران یه پدیده‌ای بوده توی خانواده ما. اصلا ما فکرش هم نمی کردیم که چنین پسری بیاد تو خانواده ما و بخواد با من ازدواج کنه. چون خانواده مونا اینا یه خانواده متوسط بودن و اون پسر پولدار بود، خودشونو در سطح اون پسر نمی دونستن. مادر مونا که من خاله صداش می کردم یه خانم خیلی مهربون بود که بیمار شده بود و دیابت داشت. انقدر قندش بالا بود که به چشمش آسیب زده بود و دیدش خیلی کم شده بود، ولی در این حال یه خانم خیلی مهربون و فداکار بود. تمام آرزوی این پدر و مادرم فقط خوشبختی و ازدواج این دوتا دختر بود که میخواستن سر و سامون بگیرن و به خونه بخت برن. خالش همیشه میگفت چون من و شوهرم سن و سالمون بالاست دلم میخواد هر چی زودتر این دوتا دختر ازدواج کنن و سر و سامون بگیرن و برن سر خونه و زندگیشون که خیال ما راحت بشه. خلاصه مونا از کامران خیلی تعریف میکرد، مخصوصا از اینکه خیلی دست و دل بازه و هر موقع میخواسته بیاد خونه مونا اینا میگفته هیچ غذا درست نکنید. من نمیخوام چون مامانت مریضه تو زحمت بیفته. خودم چند مدل غذا سفارش میدم که بیارن. نمیخواد مادرت که مریضه دست به کاری بزنه و تو زحمت بیفته. چند باری هم که ما اونجا بودیم و قرار بود بیاد، وقتی که میفهمید که ما اونجاییم به مونا میگفت نگهشون دارین و فقط بپرسین که چی دوست دارن که من براشون بگیرم. البته ما خجالت میکشیدیم که بگیم چی میخوریم و چیزی نمیگفتیم، ولی خودش به سلیقه خودش چند مدل غذای خوب میگرفت و میآورد. اون روزها مونا حسابی خوشحال بود. کامران سر هر مناسبتی براش طلاهای آنچنانی میخرید که دیگه مونا رو غرق طلا کرده بود. از اون طرفم مادر کامران از خارج از کشور زنگ زده بود و با مونا و خانواده‌اش حرف زده بود و با هم آشنا شده بودن. یه روز که مونا رفته بود خونه کامران به هم گفت یه خونه داره که خیلی قدیمیه. خونه مال پدر و مادرش بوده که کامران ازشون خریده و وسایلی هم که توش دارن همش قدیمیه. من باید همشون رو عوض کنم. با هم قرار گذاشت که یه روز با هم بریم که منم ببینم چه وسایلی خوبه و چه وسایلی قابل استفاده نیست که اونا رو عوض کنه و بدونه که باید برای جهیزیه‌اش چی بخره ببره. من که رفتم تو اون خونه، یه خونه ویلایی خیلی قدیمی بود که یه حیاط داشت و انقدر این حیاط خاک گرفته بود که انگاری چند سالی بود که کسی اونجا زندگی نمی کرد. یه سالن پذیرایی جدا داشت
که وقتی که رفتیم داخل یه سری مبل چیده بودن که با یه ملافه سفید پوشونده بودن. مبل خیلی قدیمی بود و وسایل آشپزخونه‌شون هم همینطور قدیمی و خاک گرفته. من احساس کردم که این خونه انگاری چند سالیه که دست نخورده و هیچ کس توش رفت و آمد نداشته. وقتی که موضوع رو به مونا گفتم گفت آره خب کامران چون تنها بوده و حوصله‌اش سر میرفته بیشتر میرفته خونه برادرش. خودش هم به من گفته بود. کامران به من گفت که من همیشه خونه برادرم هستم و اینجا نمیمونم. حالا تو خودت به سلیقه خودت بیا هرچی رو میخوایی جا به جا کن یا عوض کن. حرف از وسیله که شد من به آقا کامران گفتم این میز چوبی خوبه ولی این مبلاتون خیلی قدیمیه. یکم فکراشو کرد و گفت راستش من این نظر رو ندارم که الان فعلا نمیخوام دست به چیزی بزنم. بذارید بعد از ازدواجمون وسایلمون رو عوض میکنیم. الان خرج اضافی میشه و پدر و مادر مونا تو خرج میافتن. منم چون میخوام یه عروسی آنچنانی بگیرم نمیتونم هم وسایل رو عوض کنم هم عروسی بگیرم. حالا که این وسایل فعلا هست قدیمیه که باشه بعدن یکی یکی همه‌شون رو عوض میکنیم. این داماد از بس کارای عجیب و غریب میکرد و ما برا فامیل تعریف میکردیم یه جورایی تو فامیلمون زبان زد شده بود. انقدر مونا از دست و دل بازی و بریز و به پاش کامران برا دختر خاله ها و دختر داییام تعریف کرده بود و گفته بود چقدر برام طلا آورده و چقدر برای هر مناسبتی لباسای گرون قیمت آورده که همه انگشت به دهن مونده بودن. همه حسرت زندگی مونا رو داشتن. چند وقتی گذشته بود و دیگه موقع عروسی مونا و کامران رسیده بود. برای عقدش قرار بود برن حلقه بخرن. کامران به مونا گفته بود که نمیخوام یه حلقه‌ای باشه که تو تمام طلا فروشی ها ازش باشه. دلم میخواد یه چیز خاصی باشه که سفارشی باشه و نگینش هم خیلی گرون قیمت و خاص باشه. به خاطر همین دلم نمیخواد بریم طلا فروشی ها و بگردیم. من خودم چند تا عکس گلچین میکنم و برات میفرستم تو فقط یکیشو انتخاب کن. بعدم چند تا عکس آورده بود و به مونا داده بود که یکیشو انتخاب کنه. اون روز مونا به من زنگ زد و گفت کامران چند تا عکس حلقه آورده ولی من نمیدونم کدومو انتخاب کنم. گفتم چون تو سلیقت خوبه پاشو بیا با هم انتخاب کنیم. منم کارامو کردم و رفتم خونه‌شون. یکی از اون حلقه ها رو انتخاب کردیم و آقا کامران رفت تا اونو تهیه کنه. رفت و بعد از چند روز همون مدل رو ساخت و آمادش کرد و برای سر عقد آورد. برای عقد قرار بود مادر آقا کامران هم از خارج از کشور بیاد. ولی خواهرش گفته بود که کار داره و نمیتونه بیاد. آقا کامران از نظر ظاهری و از نظر قد و هیکل خیلی با مونا متفاوت بود. مونا دختر سفید و چشم درشت با موهای موجدار بود و خیلی ریزه میزه و با نمک. ولی کامران یه صورت خیلی مردونه و قد بلند و هیکلی خیلی درشت داشت. از نظر ظاهری مونا خیلی خوشگل‌تر از کامران بود. ولی چون کامران وضع مالی خیلی خوبی داشت و شغلش هم دهن پرکن بود دیگه جایی برای این حرفا باقی نمونده بود. هرچی هم که مونا میگفت و میخواست سریع براش فراهم بود. اون زمان من و مادرم هم برای عروسیشون رفتیم لباس خریدیم. خیلی دلمون میخواست جلوی خانواده آقا کامران ناشیک به نظر برسیم. چون آقا کامران به مونا گفته بود که مادرم و عمم دارن از خارج از کشور به خاطر عروسی ما میان. به همین خاطر ما رفتیم و دیدیم یه خانم خیلی قد بلند و چهره سبزه خیلی تند با موهای فر پر نشسته.
یه لباس سبز بلندی هم پوشیده بود که وقتی به همون معرفی کردن و گفتن ایشون مادر آقا کامران هستن تعجب کردیم. مراسم عروسی خونه آقا کامران گرفته شد. مراسم خیلی خوبی بود. چند نوع غذا آورده بودن و میوه های آنچنانی و پذیرایی عالی. مادر آقا کامران خیلی کم حرف بود و با کسی خیلی حرف نمیزد. فقط به همه خوش آمد میگفت و بعدم یکم نشست و بعد از چند دقیقه گفت من امروز رسیدم و خستم. سردرد دارم. میرم توی اتاق دیگه و میخوابم. بعدم رفت توی یکی از اتاقا و خوابید. همون لحظه ما همه تعجب کرده بودیم. مادرم میگفت وا چه مادری، من اگه بودم کلی برای عروسی پسرم ذوق داشتم و اصلا خستگی برام مهم نبود. ولی مادر آقا کامران انگار هیچ ذوقی برای عروسی پسرش نداشت. اینا همه تموم شد و اون شب همه رفتن سر خونه و زندگیشون. قرار شد 3-4 ماه بعد یه مراسم دیگه بگیرن که آقا کامران و مونا رو برداره و با مادرش بره خارج. دیگه اون زمان بود که من تصمیم گرفتم بچسبم به درسم و حسابی درسم و بخونم که یه رشته خوبی قبول بشم و ادامه بدم. چرا خبری از تو اون مدت گهگاهی مادرم اینا میرفتن خونه مونا، ولی من اصلا نمیرفتم. حسابی چسبیده بودم به درسم. دیگه از اون شب به بعد اصلا فرصت نمیکردم به مونا زنگ بزنم. مونا چون سرگرم خونه و زندگیش بود به من تلفن نمیکرد. مادرم هر وقت من از مونا و احوالش میپرسیدم میگفت خوبه مادر، داره کاراشو میکنه برای اینکه بره. من که خیلی گذشت شده بودم و تا اینکه من دیدم از مونا بعیده که یه زنگم به من نزنه. من نگران شدم. تعجب کرده بودم. چی شده؟ چون مونا همیشه هر کاری که میخواست بکنه با من مشورت میکرد. از وقتی که یه روز از مامانم پرسیدم مامان مونا زنگ نزده به شما سراغ منو بگیره که شما بهش بگی درس داره؟ مامانم گفت نه مادر، من خبری ازش ندارم. با اون چیزایی که من حدود 5 ماهی که گذشت یه مشکلی برای پدر من پیش اومد که یه جورایی کل خانوادمون درگیر مشکل پدرم شده بودیم. منم درگیر درسم بودم، هم درگیر مشکلات پدرم. تو این مدت اصلا هیچ خبری از مونا و خانوادش نداشتم. گفتم باشه تا اینکه بعد از 6 ماه یه روز که تو خونه نشسته بودم یاد مونا افتادم. پا شدم یه زنگ زدم که ببینم چی شده، چی کار میکنه، با رفتنش چی کار کرد، که چه اتفاقی میتونه رفتم تلفن کردم بهش و دیدم جواب نداد. به این خوبی و همه چیز دوباره چند ساعتی که گذشت دوباره تماس گرفتم. این بار مادرش گوشی رو برداشت. سلام کردم گفتم مادرم گفت چطوری؟ بهتر شدین؟ چه خبر از مونا؟ چرا خبری ازتون نیست؟ مونا چی کار کرد با سفرش که بدون شما از موضوع با خبرید؟ چند روزی من و مادرم تحمل کردیم و چند روز بعد دوباره مامانم گفت پاشو یه زنگ به مونا بزن ببین حرفی باهات میزنه یا نه، من خیلی نگرانم. بازم من اون روز گوشی رو برداشتم و فقط گفتم خاله تو رو خدا من فقط میخوام صدای مونا رو بشنوم. خاله آروم و یواشکی گفت ببین تو پاشو بیا اینجا ولی نگو با من هماهنگ کردی، شاید چون تو رو دوست داره باهات حرف بزنه. دیگه من کارامو کردم و به مادرم هم گفتم پاشو با هم بریم، ولی مادرم گفت نه دخترم من نمیام، اگه من بیام شاید خجالت بکشه و با تو هم حرفی نزنه، ولی چون با تو صمیمیه اگه تو تنها بری بهتر باهات حرف میزنه. ببین چی شده. اون روز رفتم اونجا و مادرش طفلی کلی گریه کرد و گفت این مرد هرچی گفته بود دروغ بود، هر کاری کرده بود نمایشی بود. گفتم خاله چطور ممکنه؟ مگه میشه آخه؟ گفت آره خاله، حالا که این کارو با ما کرد. رفتم در اتاق مونا و در زدم ولی درو باز نکرد.
همینطور از پشت در باهاش حرف زدم که چرا خبری ازت نیست. نگرانت شدم. چرا یه زنگ به من نزدی؟ منم مشکلات زیادی رو تو این چند ماه پشت سر گذاشتم. ولی الان فکر کردم تو خونه شما خبریه. گفتم زنگ بزنم حالتون رو بپرسم. وقتی که داشتم همینطور حرف می زدم دیدم مونا آروم آروم کلی رو تو قفل در گردوند و در رو باز کرد. چشمتون روز بعد نبینه. مونا چه مونایی؟ انگاری تو اون چند ماه 20 کیلو وزن کم کرده بود. انقدر ضعیف و لاغر، رنگ و روی زرد، موهای آشفته. با چه وضعی؟ من یکه خوردم. ولی سری خودم رو جمع و جور کردم که به روی خودم نیارم. سری بغلش کردم و کلی با هم گریه کردیم. بهش گفتم چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ مونا پشت تخت وایساده بود. اومد لب تخت نشست و شروع کرد به گریه کردن و تعریف کردن. برام گفت که این مرد همه چیزو به هم دروغ گفته و یه جورایی منو به بازی گرفته. کامران یه مرد بیماری بوده که وقتی ما رو معرفی کرده بوده به مغازه طلا فروشی درست گفته بوده. اون آقا برادرش بوده، ولی برادر ناتنی. اینی که به ما گفته بود از ترسش بود که ما چیزی نفهمیم. من میدیدم که خیلی با همون حرف نمیزنه، ولی وقتی از کامران میپرسیدم میگفت برادرم همین شکلیه و خجالتیه. خیلی اهل حرف زدن نیست. ولی حالا که به مشکل خوردیم و رفتیم باهاش حرف زدیم گفت خب من چی کار میتونستم بکنم؟ ما ازش میترسیدیم، مجبور بودیم دروغ بگیم. وقتی که میگفت تو باید بگی به همه که ما با هم شریکیم من میترسیدم چیزی بگم. کلاً کامران یه پسر مریض بوده که قبل از منام با چند تا دختر دیگم نامزد کرده بوده و به هم زده بوده. مونا میگفت این اواخر تمام طلاهایی که برام آورده بود و یکی یکی به بهانه این که میخوام عوض کنم یا بهترشو برات بگیرم ازم گرفته بود و برده بود. جریان اون حلقه‌ای هم که گفته بود از روی عکس انتخاب کنید که میخوام سفارشی باشه و یه چیز خاصی از کار در بیاد اصلا طلا نبوده و بدل بوده. مونا میگفت بعد از عروسیمون که دیگه پیش هم بودیم میدیدم که اصلا حالت نرمال نداره. یه موقعی که تو ماشین با هم بودیم من جرئت نداشتم بیرون ماشین رو نگاه کنم. باید فقط یا به خودش نگاه میکردم یا سرم رو زیر میانداختم. وگرنه شک میکرد که تو داشتی به اون آقا که بیرون بود رد میشد نگاه میکردی. یه بارم که با هم رفته بودیم بیرون من داشتم با حلقه تو دستم بازی میکردم که حلقه از انگشتم در رفت و افتاد تو جوب که همون زمان حلقه رو برداشت و کلی کتکم زد که چون برات مهم نبوده خواستی بندازیش تو جوب که بگی گم شد. مونا اون روز طوری از کامران و رفتاراش تعریف میکرد که هر کسی این حرفا رو میشنید متوجه میشد که این آقای بیمار بوده. مونا میگفت اینا که چیزی نیست. یه بار داشتیم تو ترمینال میرفتیم که سرعت زیادی داشت. یکم با هم بحث کردیم که وقتی حسابی عصبی شد همینطور که با سرعت میرفت دلا شد و در ماشین رو باز کرد و با لگد منو از ماشین انداخت بیرون که اون روز خدا خیلی بهم رحم کرد. همسرم به جدول نخورد، همچون از کنار جاده میرفت ماشین پشت سرمون از روم رد نشد. فقط یه فاصله زیادی رو روی آسفالت کشیده شدم که دست و پا و صورتم به آسفالت جاده زخم شد. البته هنوزم جاش بود. همینطور که گریه میکرد و تعریف میکرد جای زخماشو نشونم میداد. جریان اون خونه ایم که ما رو برده بود و گفته بود مال پدر و مادرم بوده الان ازش خریدم دروغ بوده. اون خونم برای که از اقوامشون بوده که چندین سال پیش رفته بودن خارج از کشور و اون خونه رو سپرده بودن به برادر کامران. برادرش گفته بود من به هر کی گفتم این خونه برا منه تو حرفی نزن باید قبول کنی و چیزی نگی.
وقتی پدر مونا با برادرش درگیر میشه وقتی بوده که خود کامران نبوده. دستش وقتی که به کامران نمیرسه میره و با برادرش درگیر میشه. بهش گفته بوده که من تو رو مقصر میدونم، چون تو که خبر داشتی باید به ما واقعیت رو میگفتی. برادرش هم میگه به خدا من جرئت نکردم بگم، چون یه بار سر نامزد قبلیش یه چیزایی رو گفتم که وقتی که فهمید اومد تمام شیشه های مغازه رو خورد کرد و بعدم کلی تهدیدم کرد که من از اون روز خیلی ازش میترسیدم. خب چرا همه تقصیرها رو گردن من میندازین؟ میخواستین خودتون برین بیشتر تحقیق کنین. این مسئله‌ای بود که خودشون اقرار میکردن که ما اشتباه کردیم. ما این پسر رو ندیدیم و فقط سر و وضعش رو دیده بودیم. هدیه‌هایی که می آورد ما رو گول زده بود. ما اشتباه کردیم. اصلا نرفتیم تحقیق کنیم. فقط تکیه کرده بودیم به این که می گفت این آقا برادر ما و ما که دیدیم اون آقا هم حرفی نمیزنه یه جورایی تاییدشون کردیم. ای کاش می رفتیم حداقل توی محلشون یه تحقیق می کردیم. من به مونا گفتم مونا یادته من اون روز گفتم این خونه حالت قدیمی و خاک گرفته داره؟ وقتی که بهت گفتم گفتی آره، چون کامران اینجا نمیاد و دائم خونه برادرشه اینطوری شده. مونا گفت آره راست میگی، خودم هم اشتباه کردم. با اون هدیه ها و طلاهایی که برام می آورد یه جورایی چشم منو بسته بود به واقعیت. انقدر کامران مونا رو زده بود و انقدر موهاشو کشیده بود که تمام موهای جلوی سرش خالی شده بود. یه چند روزی که حدود 6-7 روزی می شد به مونا گفته بود بیا بریم خونه خودمون که تنها باشیم. مونا رو گول زده بود و به اون خونه برده بود. بعدم یه جر و بحث کرده بود و حسابی کتکش زده بود و زندانیش کرده بود. حرفای بد و ناسزایی هم بهش زده بود. وقتی که مونا و خانواده‌اش اعتراض کرده بودن از ترسش فراری شده بود و به برادرش هم پیغام داده بود که بهشون بگو اگه میخواین من طلاق دخترتون رو بدم و راحت بشه باید مهریه و همه چیزی که آورده تو اون خونه رو ببخشه تا من بیام طلاقش بدم. اگه اینجوری باشه اصلا طلاقش نمیدم. باید همینجوری بمونه تا موهاش هم مثل دندونای سفید بشه. دیگه اونا که اول طلاقش خواسته بودن که مهریه‌اش رو بگیرن انقدر تهدیدشون کرده بود و اذیتشون کرده بود که فقط به طلاق راضی شده بودن. مونا میگفت مهریم حلال و جونم آزاد. من هیچ مهریه‌ای ازش نمیخوام. فقط بیاد و طلاقم بده. مادر مونا میگفت اگرم حتی بخواد بیاد و با دخترمون آشتی کنه که خودش رو تغییر بده و مثل آدم زندگی کنه ما دیگه نمیتونیم و جرئت نمیکنیم که دخترمون رو باهاش بفرستیم بره. حتی جرئت نمیکنیم برای 1 ساعت بیرون از خونه اینا با هم برن. خلاصه مونا و کامران از هم جدا شدن. ولی مونا دیگه چه مونایی؟ از اون دختر خوشخنده و مهربون و شوخ و شنگ یه دختر منزوی به جا مونده بود که دائم گریه میکرد و با هیچ کس هم حرف نمیزد. مادرش میگفت تو رو خدا بیشتر بیا پیشش که با تو حرف بزنه. با هم برید کلاسای مختلف ثبت نام کنید تا این دوران تموم بشه. منم چون خیلی مونا رو دوست داشتم خودم هم دلم میخواست هر کاری از دستم برمیاد برای مونا انجام بدم. بیشتر روزا با دوستای مشترکمون قرار میذاشتیم که با مونا بریم بیرون تا حال و هواش عوض بشه. ما 1 سالی تلاش کردیم تا بتونیم مونا رو به همون حال و هوای قبلش برگردونیم. ولی هر موقع که یاد کامران و اذیتاش میافتاد که چقدر آزارش داده بازم حالش بد میشد. چون اذیتاش غیر از اینکه آزار فیزیکی بود از نظر روحی هم خیلی آزارش داده بود. خلاصه دیگه 2.5 سال از طلاق مونا و کامران گذشته بود. اون روزا مونا با یه آقای آشنا شد که اون آقا هنوز ازدواج نکرده بود. وقتی که خانواده‌اش متوجه شدن که مونا قبلا ازدواج داشته
باهاش مخالفت کردن و میگفتن چون قبلا ازدواج کرده بوده نباید با هم ازدواج کنن. از بس اون پسر به خانوادش اصرار کرد، ناچار شدن و به روی ناچار قبول کردن که اونا با هم نامزد کنن. بعدم یه نامزدی مختصر براشون گرفتن. چند وقتی از نامزدیشون میگذشت که یه روز مادر مونا زنگ زد که مونا حالش خوب نیست و بردیمش بیمارستان. سریع کارامو کردم و رفتم بیمارستان. وقتی که رسیدم دیدم کامران دم دره. تو اون مدت تمام زندگی مونا رو زیر نظر داشته و یه روز که مونا رفته بوده نونوایی، وقتی که داشته برمیگشته میره جلوشو میگیره و بعدم باهاش درگیر میشه. بعدم وقتی میرسن تو کوچهشون موهای مونا رو میگیره و انقدر سر مونا رو میکوبه به جدول وسط کوچه که اگه آبرین پیاده نرسیده بودن که جلوشو بگیرن مونا از دست میرفته. ولی وقتی که شلوغ میشه و میبینه که براش بد شد هر طوری بوده فرار میکنه. ولی مونا خیلی حالش بد بود. یه ضربه‌ای که به سرش خورده بود خیلی آزارش میداد. تازه بعد از اون بهتر شدنشم اون ضربه ها دوباره شرایط روحیش به هم ریخته بود. از طرفی هم با خانواده شوهرش به مشکل خوردن که مادر شوهرش به پسرش میگفته دیدی گفتم با این دختر ازدواج نکن. حالا معلوم نیست این آقا تا کی میخواد زندگیتون رو به هم بزنه. ما اون روزا مونا رو از بیمارستان بردیم خونه پدر و مادرش. اون آقام قرار بود بره فکراشو بکنه که ببینه ادامه میده یا نه. چند هفته‌ای پیداش نبود تا اینکه یه روز به مونا زنگ زده بود که من فکرامو کردم ولی چون خیلی دوست دارم نمیتونم دست از سرت بردارم. کاراتو بکن بیام بریم سر خونه و زندگیمون تا ببینیم چی میشه. اون روز مونا با شوهرش رفته بودن خونه خودشون و چند هفته از اون موضوع گذشت که مونا یه روز به هم زنگ زد و خبر خوش بارداری شد. دیگه زندگیشون روی روال افتاده بود. از اون روز به بعد دیگه کامرانم دست از سرشون برداشته بود و دیگه داشتن به خوبی و خوشی با هم زندگی میکردن. داستان و سرگذشت مونا تا همینجا تموم شد. ولی قصد من از فرستادن این سرگذشت این بود که هر وقت بچه هامون بزرگ میشن و به سن ازدواج میرسن که براشون خواستگار میاد یا برا پسرامون تصمیم میگیریم که خواستگاری بریم و با طرف مقابل آشنا بشیم، فقط به گزینه هایی که جلوی چشممونه و مشخصه اکتفا نکنیم. یا اگر پول دارن و اسم و رسمی دارن چشممونو به واقعیت نبندیم. این اتفاقی که برا مونا افتاد تو کل فامیلمون پخش شد و چشم و گوش همه رو باز کرد. مونا با اینکه از اون پسر جدا شد ولی کلی رنج و سختی کشید. اون کارایی که با روحیش کرده بود حالام هنوز عذابش میداد. باعث شد که چند سال از عمر و جوونیش هدر بره و باعث دردسر زیادی شد. کلاً چند سال مونا از حالت طبیعی در اومده بود و تا چند سالم باید دارو مصرف میکرد و زیر نظر پزشک بود. به خاطر ناراحتی های روانی که بهش وارد شده بود باید دائم دارو مصرف میکرد. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستید و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.